نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالدين وسخط ربي في سخط الوالدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اساتذه کرام، دوستان انجمن من، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با عرض سلام خوش آمد میگویم بر مهمانان عزیز، خصوصا به الحاج خلیفه سراج الدین حقانی صاحب. مایه افتخار است که در این محفل علمی و معنوی ما حضور کرده. خداوند متعال آمدن شما را سبب خوشحالی دلهای ما بگرداند. طلبای عزیز، وقتی که من و شما در قرآن کریم و حدیث مطالعه میکنیم میبینیم که الله تبارک و تعالی بعد از اطاعت و محبوب خود بر اطاعت و فرمانبرداری کسان دستور است که ایشان والدین اند. چنانچه الله تبارک و تعالی در سوره بنی اسرائیل برای فرزندان جامعه بر 6 سخن میفرماید: اول، الا تعبدوا الا ایاه، بجز خدا کسی دیگر را نپرستید. دوم، و بالوالدین احسانا، با والدین احسان و شفقت کنید. سوم، فلا تقل لهما اف، با والدین نگوید سخن اف را. چهارم، فلا تنهرهما، و نرنجانید والدین را. پنجم، با والدین با لهجه خوب و نرمیت سخن بگوید. ششم، با والدین بازوی اطاعت و محبت فرو کنید. طلبای کرام، و من میگویم گرسنه می شده ما پس رحم والدین می آمد، تشنه می شده ما پس رحم والدین می آمد، گرمی می شده ما پس رحم والدین می آمد، زخمی می شده ما پس رحم والدین می آمد. طلبای عزیز، والدین من و شما را تا 1.5 سال در بغل خود می گیرند و سینه های خود بری ما شیر می دهند. در تمام شبهای گرم بیدار می باشند. فرش زیر آلودی ما را می گیرند، فرش خیش در زیر پای ما هموار می کنند. حتی که من و شما اندک بر شعور عالم می رسیم، آنها برای ما طعمهای لذیذ پخته می کنند. آنها برای ما لباسهای عمده می گیرند. ولی من و شما طلبای عزیز احسانات و قربانی های والدین را چی سیل نمی دهیم؟ نه تنها این، بلکه من و شما سخنان ایشان را قبول نمی کنیم، در پیش دیگران ایشان را محظور می کنیم. آنها ما را برای تربیت و تعلیم به مکتبها و مدرسه ها روان می کنند، اما ما با ایشان زید می کنیم. آنها ما را از وقت گذراندن بیهوده منع می کنند، اما ما با ایشان زید می کنیم. دین و دنیای خود را برباد میکنیم. الله و رسولش را ناراض میکنیم. مستقبل خود را خراب میکنیم. پیغمبر اسلام میفرماید کسی که اطاعت پدر و مادر را نداشته باشد آن هرگز وارد بهشت نمیشود. چنانچه که در یک حدیث شریف میفرماید: هما جنتک و نارک، پدر و مادر برای فرزند هم جنت هستند و هم دوزخ. چنانچه که در این حدیث شریف سبب جنت هم ذکر شده و هم سبب دوزخ. طلبای عزیز، پس این واجب است که بر من و شما همیشه دعا کنیم، چرا که الله تبارک و تعالی در قرآن کریم می فرماید: رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا، پروردگارا رحم کن بر این هر دو چنانچه که آنها ما را تربیت کردند در طفولیتمان. طلبای عزیز، پس بیایید که من و شما هرگز دل والدین را نشکنیم و با ایشان با خوبی و نرمیت سخن بگوییم. طلبای عزیز، پس بیایید که عالمی با عمل حافظ کامل شویم تا دل والدین یخ شوند. طلبای عزیز، دیگر وقت را در بر نمیگیرم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.